توی آناتومی بدن انسان یه فرمانده مطلق وجود داره. عضوی که وزنش کمه اما سنگین ترین وظیفه رو به دوش میکشه. کارش دویدن نیست، جنگیدن با مشت و لگد هم نیست. کارش فقط یه چیزه، پردازش. این مغزه که وسط آشوب و هرج و مرج بدن تصمیم میگیره کی باید تند رفت، کی باید ایستاد و کی باید ضربه نهایی رو وارد کرد. توی زمین فوتبال هم دقیقاً همین قانون حاکمه. هر تیم پر از دونده و جنگجوه، اما همه اونا به یه مغز نیاز دارن. مغز متفکری که وقتی 21 نفر دارن با جنون میدوئن، اون ایستاده و داره کل زمین رو اسکن میکنه. کسی که توپ رو پاس نمیده، توپ رو به مقصد مخابره میکنه. بازیکنی که لباسش آنچنان خاکی نمیشه، موهاش به هم نمیریزه و ضربان قلبش حتی توی استرس‌زاترین موقعیت‌ها هم از ریتم نمیفته. اون نیازی به سرعت نداره، چون همیشه یه ثانیه جلوتر از زمان فکر میکنه. اون کسیه که فوتبال رو با پاهاش بازی نمیکنه، با ذهنش بازی میکنه. مردی که بهش لقب GPS، تک تیرانداز و آیسمن رو دادن. این شما و این مسیر شهرت مهندس تاریخ فوتبال، تونی کروس. گرفسوالد سال 1990. این منطقه توی آلمان شرقی سابق فضایی خشک، سرد و به دور از زرق و برق فوتبال مدرن داشت. اما تونی از همون بچگی یه انسان متمرکز بود، چون پدرش مربی ورزشی و مادرش قهرمان بدمینتون بود. چی بهتر از این؟ یه خانواده تمام ورزشی. کروس از هر دو انضباط و دقت رو به ارث برد. پدرش میگفت وقتی بقیه بچه‌ها توی تمرینات میدویدن و جیغ و فریاد میزدن، تونی با آرامش توپو نوازش میکرد و بهترین تصمیم ممکن رو میگرفت. همین ویژگی خاصش بود که باعث شد توی 16 سالگی بایرن مونیخ اونو به خدمت بگیره. اولی هوینس مدیر وقت بایرن از دیدن استعداد خام اون هیجان زده بود و گفت این پسر شماره 10 آینده ماست. اما بایرن همیشه پر از ستاره‌های بزرگ بود و حوصله صبر کردن هم نداشت. توی فوتبال مدرن اگه ندوی و قدرت فیزیکی تو به رخ نکشی دیده نمیشی. کروس که سبک بازیش دقیقاً مخالف اینا بود، روی نیمکت یخ زد. به همین خاطر بایرن اونو به صورت قرضی به بایر لورکوزن فرستاد. این تبعید برای تونی حکم دانشگاه رو داشت. اون زیر نظر یوب هاینکس از یه استعداد تبدیل به یه مغز متفکر شد. اون بعد از 18 ماه به بایرن برگشت و توی سال 2013 با بایرن سگانه گرفت: بوندسلیگا، جام حذفی و لیگ قهرمانان اروپا. حالا تونی کروس خودشو به همه ثابت کرده بود. با این حال زخم اصلی و دلیل جدایی تونی کروس از بایرن مونیخ اینجا ایجاد شد: مذاکره برای تمدید قرارداد. کروس احساس میکرد حالا باید همسطح ستاره‌هایی مثل گتسه حقوق بگیره، اما مدیریت بایرن مونیخ توی یه اشتباه استراتژیک تاریخی در گوش اون گفت تونی، تو در حد بازیکنی نیستی که اینقدر پول بخوای. این جمله شلیک نهایی بر قلب کروس بود. تونی که شخصیتی آروم داشت تا به توهین به ارزش‌هاش رو نیاورد. اون تصمیم گرفت به اونا ثابت کنه که نه تنها در حد همچین بازیکنی هست، بلکه میتونه پادشاه جهان هم باشه. چه فرصتی بهتر از این برای اثبات؟ جام جهانی سال 2014 برزیل. تونی کروس توی تابستون اون سال قبل از ترک کردن بایرن مونیخ باید آخرین و بزرگترین امتحانش رو پس میداد. اون با عملکرد خیره کنندش تبدیل به مغز تیم ملی آلمان شده بود. اما یه بازی بود که اسمش رو برای همیشه تو تاریخ جاودانه کرد: نیمه نهایی در مقابل میزبان این جام جهانی یعنی برزیل. توی اون شب فراموش نشدنی که برزیل با نتیجه 7-1 تحقیر شد، کروس در عرض 69 ثانیه 2 گل به ثمر رسوند. اون توی یه بازی که تمام دنیا داشتن از استرس و شوک می‌مردن، با آرامش مطلق نبض بازی رو در دست گرفته بود. برزیلی‌ها به اون لقب گارسون رو داده بودن، چون توپ رو با دقت و ظرافت یک گارسون توی بشقاب جلوی پای مهاجما میذاشت.
اون حالا جام جهانی رو بالای سر برد و ثابت کرد نه تنها در حد بازیکنانی مثل گتسه است، بلکه قهرمان جهان و پادشاه جهان هم نیز هست. حالا تونی کروس با زخم‌های بایر مونیخ و درخشش جام جهانی در اوج قیمت و شهرت بود و بزرگترین مشتری تاریخ منتظرش بود. تونی کروس با چمدونی پر از زخم بایرن و طلای جام جهانی توی سال 2014 به رئال مادرید اومد. انتقالش با مبلغ 25 میلیون یورو به یه شوخی تاریخی شبیه بود، طوری که ایجنتش میگفت این انتقال بزرگترین سرقت تاریخ فوتباله. حالا که به حرفش فلش بک میزنیم میبینیم که واقعاً عین حقیقته. با ورود کروس تاریخ رئال مادرید ورق خورد. اون کنار لوکا مودریچ هنرمند و کاسمیرو جنگجو مثلث KCM رو تشکیل دادند. این مثلث از هر زاویه‌ای بهش نگاه می‌کردی تکمیل و مکمل هم بودند. کروس، کاسمیرو و مودریچ تاریخ فوتبال را دگرگون کردند، به طوری که اونا به مثلث برمودا معروف شدند. کاسمیرو خاکریز دفاعی بود، مودریچ شاعر خلاقیت و تونی کروس مغز و سیستم عامل این تیم بود. پاس‌های اون نه بلند بودن و نه کوتاه، به موقع بودن. اون کمترین خطا رو توی پاسدهی داشت، 95%. یه لحظه بهش فکر کنید، فوق‌العاده نیست؟ توی 18 سال بازی 95% از پاس‌های صحیح و سالم به دست هم‌تیمیاش رسیده و فقط 5% خطا داشته. پپ گواردیولا درباره اون میگه تونی کروس شجاع‌ترین بازیکن دنیاست، چون اون توی شرایطی که هیچکس نمیخواد صاحب توپ بشه با آرامش توپو میگیره و مالکیت رو حفظ میکنه. با این مغز متفکر رئال مادرید به پادشاه مطلق اروپا تبدیل شد. در طول 9 سال کروس 5 بار با رئال مادرید قهرمان لیگ قهرمانان اروپا شد و مجموعاً 6 بار توی کارنامش این عنوان رو کسب کرد. اون در کنار چند اسطوره دیگه نام خودش رو به عنوان یکی از پر افتخارترین بازیکنان تاریخ این تورنمنت جاودانه کرد، به طوری که میزان قهرمانی‌های تونی توی چمپیونز لیگ با میزان قهرمانی‌های کل کریر بعضی از باشگاه‌ها برابری میکنه. مدیریت فشار و استرس این بشر توی یه لول دیگه بود. از این خصیصه یه خاطره جالب از خونسردیش توی فینال 2022 مقابل لیورپول هست. زمانی که همه همتیمیاش استرس داشتن، دوربینا اونو توی رختکن نشون دادن که در کمال آرامش در حال چت کردن به موبایلشه. یه خاطره جذاب دیگه در رابطه با این اسطوره سبک زندگی و وسواسای عجیبش بود. از سال 2013 تا روز خداحافظیش یعنی 2024 کروس فقط یه مدل کفش فوتبال پوشید، آدیداس آدیپیور 11 پولو، یک کفش زیبا و مینیمال سفید با خطهای آبی. حالا جالبترش اینجاست که اون اجازه نمیداد حتی تدارکاتچی‌های تیم هم به کفشاش دست بزنند. بعد از هر بازی خودش شخصا اونا رو با دستش میشست تا مطمئن بشه حتی یه لکه سیاه هم روی کفشای سفیدش نمونده. این وسواس نماد اون بود. کارش باید همیشه تمیز، ساده و بدون نقص باشه. دقیقاً رفتاری که توی زمین فوتبالم اونو داره. تونی کروس برای مدتی از تیم ملی آلمان خداحافظی کرده بود تا تمام تمرکزش روی رئال مادرید باشه. اما وقتی آلمان توی بحران بود، فدراسیون التماس کنان از اون خواست برگرده. کروس همیشه مرد خانواده و سرزمینش بوده. اون برای یه مأموریت نهایی برگشت. بازی توی یورو 2024 که اتفاقا خود آلمان هم میزبانش بود. اون تمام جام‌های ممکن رو داشت. اما حالا توی 34 سالگی باید تصمیم بزرگ زندگیش رو میگرفت. اون میخواست توی اوج بمونه، جایی که همیشه متعلق به اون بود. اون اصلا دوست نداشت نیمکت نشین بشه. تونی خوب میدونست که بهترین خروج خداحافظی توی اوجه. تونی کروس هیچ وقت شبیه بقیه نبود. اون زندگی رو مثل پاسهاش دقیق برنامه‌ریزی میکرد. برای همین وقتی فوریه 2024 اعلام کرد که این آخرین فصل منه، دنیا شوکه شد. اون مصدوم نبود، پیر نشده بود، نیمکت نشینم نبود. اون فقط میخواست یه قانون رو اجرایی کنه. اونم اینه که وقتی برو که همه التماست کنن بمونی، نه وقتی که بگن چرا نمیره. پایان قصه باشگاهی این مهندس شبیه فیلمای سینمایی بود. فینال لیگ قهرمانان 2024 ورزشگاه ومبلی در برابر دورتموند. خیلی‌ها بازی خداحافظیشون رو با اشک و حسرت تموم میکنن، اما کروس اون توی آخرین بازیش با رئال پاس گل داد، نبض بازی رو گرفت و برای 6مین بار قهرمان اروپا شد.
اون در حالی کفشای سفیدش رو در آورد که روی قله جهان ایستاده بود. توی تیم ملی هم تیمش رو تا 1/4 برد، اما در مقابل اسپانیا حذف شدن. تونی کروس رفت، اما میراثش موندگار شد. اون به ما یاد داد که فوتبال فقط دویدن نیست، فوتبال فکر کردنه. اون ثابت کرد که برای اسطوره شدن نیاز نیست سریع‌ترین باشی، فقط باید سریع‌تر فکر کنی. مدیرای بایر مونیخ سالها پیش به کروس گفته بودن که تو در حد کلاس جهانی نیستی و تونی کروس با 6 جام اروپایی و یک قهرمانی جهان توی سکوت کامل بهشون ثابت کرد که بله، کلاس جهانی برای اون کمه. اون خود فوتبال بود. این مسیر شهرت و مهندس تاریخ فوتبال تونی کروس بود. اگه از این سبک روایت لذت بردید، خوشحال میشم با لایک و سابسکرایب ازم حمایت کنید. همچنین توی کامنت ها به هم بگو دوست داری مسیر شهرت و اسطوره بعدی کی باشه.